چرا منو نمیبینی ها؟ بابا اجازه نمیده؟ نه، خودم به بابا گفته بودم. ببین اون ماشین باباست. شما برو، مامانمه. حالت چطوره مامان؟ من خوبم. من دیگه برم، دیرم شده. بعضی وقتا بیام ببینمت. اینجا؟ نه، دوستا میپرسن این خانم کیه. خب بهشون بگو این خانم مامان منه. اینو نمیگن، چون میپرسن چرا میادم مدرسه میبینت. شماره موبایلتو بهم بده، تلفنی با هم حرف میزنیم. یاد من نمیافتی؟ چرا میافتم؟ دلت نمیخواد منو ببینی؟ دلم میخواد مامان. پس برای چی گفتی تلفنی با هم حرف بزنیم ها؟ دیرم شده مامان. چرا اینطوری شدی عزیزم؟ هفته یه بار بیام دیدنت؟ هفته که زود میگذره. ماهی یه دفعه خوبه باشه؟ باشه. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.